شما هم موقع کتاب خوندن خوابتون میگیره؟ حالا ما عوامل رو شناسایی کردیم. بیاین در مورد راهکار با هم دیگه صحبت کنیم. سلام، من سایه هستم و اینجا چنل با من مطالعه کنه. توی این پلیلیست و مجموعه من قبلا چند تا ویدیو توضیح داده بودم در مورد اینکه آیا اصلا به کتاب خوندن احتیاج داریم یا نه، اگر قرار مطالعه کنیم چه جور کتابایی بعد انتخاب بکنیم و اینکه کیفیت مطالعه از کمیت مطالعه ما خیلی خیلی مهمتره. گفتیم یکی از دلایلی که مطالعه ما موفقیت آمیز نیست و خوابمون میگیره اینه که تمام روز انرژیمون رو خالی کردیم و خستگی کوفتگیمون رو آوردیم سر کتاب. خب حالا ممکنه بگین من که نمیتونم از شغلم استفاده بدم، آقا من مدرسه میرم، دانشگاه میرم، خرج خانواده رو دارم میدم، من که نمیتونم که برای کتاب خوندن کار زندگیم بزنم. نه، شما نیازی نیست این کار رو انجام بدین، ولی میتونین مطالعه‌تون رو هم شکلش رو عوض کنین هم تایمش رو عوض کنین. مثلا شما در طول روز 1 ساعت بهتون تایم نهار و نماز میدن، حالا شرکت، کارخونه، هر جایی که سر کار میرین یا دانشگاه، شما بین کلاساتون 1-2 ساعتی وقفه وجود داره. نهارتون رو بخورین، غذاتون رو بخورین، نماز هم اگه میخواین بخونین. هر عملی که زور باید انجام بدین و انجام بدین، اما یکم فشرده تر. تو همون 1 ساعت تایم استراحتتون فرصت میکنین که یه جایی پیدا کنین چرت بزنین. حالا یا تو نمازخونه دانشگاه و شرکت باشه، مثلا توی مترو و اتوبوس باشه، توی سرویسی باشه که حالا باش میرین سر کار یا مدرسه برمیگردین. البته سرویس مدرسه باید شلوغ باشه، شاید اونجا نتونید، ولی جاهای دیگه بالاخره شما این فرصت رو پیدا میکنین در حد 1.5 ساعت یه چرتی بزنین. وقتی در حد 1.5 ساعت چرت میزنین، البته بستگی داره، این راه ممکنه برای هر کسی جوابگو نباشه. برای اونایی که چرت زدن بهشون کمک میکنه، میتونید در طول روز یکم با انرژی تر باشین، باتریتون لااقل تا آخر شب کامل نخوابه و یکم انرژیتون آخر شب داشته باشین برای کتاب خوندن. حالا اینجا یکی هست که میگه آقا من نمیتونم 20 دقیقه رو چرت بزنم، تازه بدتر سردرد میگیرم، تازه بدخواب میشم، شب نمیتونم بخوابم، من چی کار کنم؟ برای شما هم راهکار هست. از این تایم مردتون، حالا فقط تایم نهار استراحت نمیگم، تایمی که برمیگردین خونه هم منظورم هست. اون تایم مردتون رو میتونین اون تایم رو اتفاقا مطالعه کنین. اگر نمیتونین این تایم چرت بزنین، این تایم رو بزنین برای مطالعهتون. حالا یکی ممکنه بگه که خب من توی ماشین و اتوبوس یا در طول حرکت اگر به نوشته نگاه کنم حالم بد میشه، من حتی اون موقع چت هم نمی کنم. اشکالی نداره، من خودم هم همینطوریم، من سرگیجه میگیرم، نمیتونم، حالم بد میشه، میگیرنم عود میکنه. حالا ماهایی که اینطوری هستیم برای ما هم راهکار هست. آقا جان پادکست هست، کتاب صوتی هست. شما این تایم مرده رو میتونین اینطوری استفاده کنین. حالا بستگی به کارتون هم داره، بعضیا موقع کارشون هم کاری که دارن انجام میدن مثلا کار یدیه، موقع کار انجام دادن هم میتونن یه چیزی تو گوششون بزنن بشنون، ولی یه سری نمیتونن. اشکالی نداره، بازم میگم این بستگی به شرایط شما داره، ببینین چه راه حلی به درد شما میخوره. حالا بعضی وقتا ممکنه اون کتاب صوتی که گوش میدیم گوینده خیلی خوب نباشه یا کیفیت خوب نباشه، اشکالی نداره. بعضی وقتا ممکنه خیلی خوب باشه، پیش میاد دیگه، به هر حال دنیا بالا پایین داره، ما باید بعضی وقتا خودمون رو با این مشکلات سازگار کنیم. ولی میگم از این تایم‌های مردمون در طول روز بهتر استفاده بکنیم، میتونه کیفیت ما رو توی کتاب خوندن بیشتر کنه. مورد بعدی مورد تغذیه است. نخودچی، کشمیش، پسته، البته میدونم گرونه اگر واسه مالتون میکشه. البته خب یه چیزی هم هست، ما خیلی وقتا هزینه‌های چرت و پرت زیاد میدیم. خب یعنی میتونیم مثلا دارم میگم در طول هفته، در طول روز، اون پولی که میذاریم برای حل حوله رو بریم آجیل بخریم، خشکبار بخریم. حالا درسته که گرونن، به مقدار خیلی کمی میشه خریدشون، مثلا یه مشت بتونین بخرین، ولی خدا وکیل یه مشت مواد غذایی سالم و خوب خوردن بهتر از این است که یه عالم آدم حل حوله بخوره و این مواد ناسالم وارد بدن خودش کنه. میتونین اگر
شرایط مالیتون اوکیه که خب هیچی. ولی اگر شرایط مالیتون اوکی نیست، سعی کنین که یه ذره خودتون مدیریت هزینه رو انجام بدین و یه کاری کنین که موادی که حالا فسفر داره مثل پسته مصرف کنین. اگر هم فکر میکنین که مواد معدنی بدنتون ممکنه کم باشه، بهتره برای خستگی بدنتون حتما با یه پزشک مراجعه کنین و مشورت بگیرین. حالا یکی ممکنه که صرفا مثلا با یه آزمایش خون ببینه که یا یه معاینه بدنی دکتر بگه که خب اوکی این مکمل روزانه برو بخر قرصشو بخور و این مواد رو هم بخور. یه وقت هست ممکنه که یه سری مشکلات روحی و روانی هم داشته باشین. مثلا ممکنه که این مدت خیلی استرس کشیده باشین. به هر حال دیگه ما الان تو ایران داریم زندگی میکنیم دیگه. وقتی هر روز قیمت دلار رو خوردنی بالا پایین میره، اتفاقات ماهای اخیرم که در جریان هستیم، خیلی از ما این مدت استرس کشیدیم، خیلی از ما این مدت زیاد سرمون تو گوشی بوده و در معرض تنش قرار گرفتیم. ممکنه که به خاطر این استرس بیش از حد ممکنه دچار اضطراب‌ها و سندرم پس از سانحه شده باشیم، ممکنه افسرده شده باشیم، ممکنه دچار فرسودگی روحی روانی شده باشیم، برن‌آوت شده باشیم. پس ممکنه که این احساس خستگی و خواب آلودگی شما ریشه در سلامت و بدن شما داشته باشه. برای این بخش حتما از کمک و مشاوره پزشک استفاده کنید. مورد بعدی اینه که لوکیشنی که کتاب میخونیم، عوامل محیطی خیلی موثرن. پنجره رو باز بذاریم هوا عوض بشه، یه جایی بریم که خیلی سر صدا نباشه. من بعضی وقتی که مخصوصا تو فصل بهار که هوا خوبه، خیلی این فازو دارم که برم تو پارک کتاب بخونم. یکی مثلا دوست داره بره تو سالن مطالعه کتاب بخونه. ببینید خودتون چه جور فضای دلتون میخواد. یکی دوست داره آقا مثلا رو همون مبل صندلیایی که تو شهر کتاب گذاشتن همونجا بشینه کتابشو بخونه. یکی که خیلی وضع مالیش خوبه دوست داره بره تو کافه بشینه کتاب بخونه. دارندگی برازندگی اشکالی نداره. برین ببینین که کجا براتون راحته. مکان‌های مختلف رو برای مطالعه پیدا کنین و میتونین حتی تنوع بدین. آقا من همیشه سر این میز میشینم، امروز بشینم یکم رو تخت ولوش. اما همیشه نباید رو تخت ولوشم، همیشه قرار نیست رو مبل اینجوری دراز کش کتاب بخونیم، چون اینم مغز آدم شرطی میشه، میدونه که اینجا محل خوابیدنه. اگر زیاد روی تخت بخواین کتاب بخونین، مغز شما نمیتونه تشخیص بده که خب اینجا جاییه که همیشه میخوابه، الان اینجاست خوابیده، پس الان دیگه من اون هورمونای همیشگی رو صادر کنم که بگیره بخوابه. نه آقا جان، مغز شرطی میشه. بعضی وقتا در حد 5 دقیقه 10 دقیقه یه رو وسط خوندن خوبه که جامون رو عوض کنیم، ولی رو سمت مبل و تخت زیاد نرین، چون مغز ما شرطی شده اینجا جای خوابیدنه، اینجا جای تفریحه، اینجا جای هر کاری هست غیر از کتاب خوندن. که مکانهای عمومی توی خونه خودمون، آقا یه ذره من برم تو اتاق نشیمن کتاب بخونم، خونمون کوچیکه، یه ذره برم تو آشپزخونه کتاب بخونم سر میز مثلا. تو خوابگاه شلوغه، بیام توی نمازخونه بشینم کتاب بخونم، اونجا معمولا خلوت تره. منظورم اینه که جاهای مختلف رو امتحان کنین و سعی کنین که معمولا بیشتر ساعتایی که میخواین مطالعه کنین سر شما به سمت بالا باشه که خون رسانی به مغز راحت تر باشه و هرچی خون رسانی به مغز راحت تر باشه، اکسیژن راحت تر به مغز شما برسه، دیرتر خسته میشین و خوابتون میگیره. اگر هم گردن درد دارید و خود همین گردن درده یکی از عاملاییه که نمیذاره کتاب بخونین، میتونین از روش‌های مختلف استفاده کنین که توی ویدیوهای بعدی روش حتما توضیح میدم. گفتم یکی از عواملی که باعث میشه که ما رو کتاب خوابمون ببره خود کتابه، هم خود کتاب هم نحوه مطالعه ما. این موضوع در نظر بگیرین که کتاب خوندن نباید برای ما وظیفه باشه. خوبه و مهمه که بخونیم، اما نباید وظیفه باشه. اگر زور باشه خودمون زده میشیم و خسته میشیم و دیگه این کار رو انجام نمیدیم. باید یک میل و خودانگیختگی از خودمون بخوایم این کار رو انجام بدیم. اگه خودمون بخوایم، زمین و زمان هم نمیتونه ما رو متوقف کنه. پس نذاریم این به یک اجبار و به یک وظیفه تبدیل بشه. دومین مورد اینه که تنوع بدیم توی کتاب خوندن. اگه چنل منو دیده باشین، من اومدم مثلا چند تا رمان کتاب معرفی کردم، بعد شعر گذاشتم.
بعد اومدم یه کتاب در مورد فاشیسم رو خوندم که خب این کتاب سنگینه، کتاب موضوع ساده دم دستی نیست واقعا. این نقد رو دوستان به من میکنن که چرا موضوعاتی که توی کانالم میذارم پراکنده است. دلیلش اینه که من خودم مطالعاتم پراکنده است. برای اینکه وقتی 2 تا کتاب فلسفی یا 2 تا کتاب اجتماعی سیاسی جدی میخونم، مغزم دیگه خسته میشه، حالم از کتاب خوندن به هم میخوره. خوبه، لذت میبرم، اطلاعات زیادی به من اضافه میشه، ولی وقتی که از 2 تا بیشتر بشه توی بازه زمانی کوتاه، مغزم دیگه میگه وای ولم کن، خستم کردی. پس میام مثلا یه کتاب جدی که میخونم، یه رمانم میخونم. دوباره مثلا میام یه کتاب جدی میخونم، یه کتاب شعر میخونم. میام دوباره مثلا چند تا مقاله جدی میخونم، میام یه رمان پرکشش، حتی بعضی وقت کتابای زرد میشینم وسط میخونم. در مورد کتاب زرد حتما در اپیزودهای آینده بهش خواهم پرداخت، ولی در همین حد بدونین که بهتون گفتم کتاب‌ها اینطوری نیستن که مثلا ادبیات یا کتابای از این دست ارزش کمتری داشته باشن و کتابای اجتماعی سیاسی و خفن خیلی خوب باشه و صبح تا شب باید از اینا بخونیم. اصلا همچین چیزی نیست. همونطور که حالا شاید این رو تو روند چنل متوجه شده باشین، سعی کنید خودتون هم همچین حالتی داشته باشین. چند تا کتاب جدی بخونید، معمولی و ساده و نه چندان سخت بخونین، بعد یه کتاب سنگین شروع کنین بخوندن. کتاب سنگینه رو که خوندین، باز سعی کنین کتاب بعدی خیلی سنگین نباشه. یکی دیگه از کارهایی که میتونین در این زمینه انجام بدین، استفاده از داستان کوتاه و کتابای کوچولوئه. کتابای کم حجم هست دیگه. شما ممکنه اصلا یک کتابخونه حرفه‌ای نباشید. این میگه که آقا من غیر از پست اینستا تلگرام که کپشناشو میخونم و درسایی که یه زمانی تو مدرسه میخوندم، مثلا تا چیزی نخونم. خب شما مگه الان بیای جلوت یه کتاب اینقدری بذارم، خب اصلا سکته میکنی، معلومه که تا تهش رو نمیخونی. میام یه کتاب مثلا، حالا اینو برای نمونه، اینو قراره تو ویدیوهای بعدی معرفی کنم، یه کتاب این حجمی کوچولو، میای همچین کتابی رو میخونی، زود تمام میشه، مغزت ذوق میکنه، روانت ذوق میکنه. حالا کتاب بعدی یه قدم بالاتر بردار، یه قدم بالاتر. خب حالا که دیگه عادت کردی تا 200 صفحه کتاب رو بخونی، حالا برو یه کتاب جدی‌تر بردار. پس این نحوه مطالعه ما که مکرر پشت سر هم نباشه، یا اگر میخوایم در طول سال پیوسته مطالعه داشته باشیم یک نواخت نباشه، این موضوع کمک میکنه که ما خواب آلوده نشیم. و این اصلا چه سطح کتابی هم داریم انتخاب میکنیم، خب مهمه دیگه. آقا تو وقتی یه چیزی میخونی که نمیفهمی، معلومه که خوابت میبره، نمیتونی تمرکز کنی. در این زمینه بهتره که قبل از اینکه کتابی رو بخریم با افراد مختلف مشورت کنیم و در موردش تحقیق کرده باشیم. در این زمینه شما رو ارجاع میدم به ویدیوی 1 و 2 توی همین پلیلیست. خب دوستان، مورد آخر که خیلی مهمه، تکنیک‌های تمرکز هست. ما روی کتاب خوابمون میبره چون تمرکز نداریم. یه چیز پیچیده ای نیست. اما بحث تمرکز خیلی گسترده است و توضیحات تخصصی خودشو میخواد، تمرینای خودشو میخواد. من به این موضوع توی یک ویدئوی جداگانه خواهم پرداخت، یعنی ویدئوی بعدی. مرسی که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید و بازم تاکید میکنم ویدئوی بعدی رو حتما ببینید. چنل سابسکرایب، لایک و کامنت یادتون نره و لطفا از این چنل حمایت کنید. روز خوبی داشته باشین و خدا نگهدار.